با درود به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با برنامه زنگ سلامت در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خیلی متشکرم از پیام ها و نظراتی که در رابطه با دو برنامه هفته پیش داشتید و برای بینندگان عزیزی که تازه به جمع ما پیوستن این خبر خوب رو بدم که بر مبنای تجربه خیلی خوب چالش 10,000 قدم در روز در طی خرداد ماه 1401 امسال هم با تعداد زیادی از هموطنان تصمیم گرفتیم در طی خرداد ماه روزی 10,000 قدم پیاده‌روی بکنیم و همونجوری که در برنامه‌های گذشته دیدید از نظر شواهد علمی مسائل و فواید 10,000 قدم در روز خیلی زیاد هستند که توصیه میکنم حتما دو سه برنامه هفته پیش رو ببینید، چرا که برای مدیریت سلامت دهها مسئولیت داریم. یکی از آنها انجام ورزش و فعالیت‌های فیزیکی روزانه هست. همونجوری که میدونیم بر مبنای شواهد ثابت شده که انجام 10,000 قدم در روز و این پیاده روی میتونه مسائل زیادی برای بدن به همراه داشته باشه، مخصوصا از نظر پیشگیری از مسائل و بیماری های نورولوژی، بهتر شدن کیفیت کارایی قلب و عروق، کاهش وزن، کاهش کلسترول، کاهش چربی و فشار خون و همچنین افزایش طول عمر که یکی دوتا نیستن. و وقتی آدم اینو تجربه بکنه خودش متوجه میشه که این پیاده روی چقدر تأثیرات زیادی روی جسم و روح ما میذاره. به همین دلیل امروز یک مهمان ویژه‌ای برای شما عزیزان دعوت کردم که ایشون خانم طیبه مهربانی هستن. ایشون یکی از ورزشکاران خیلی خوب و هموطن بسیار فعال و ورزشکاری در کشور آلمان هستند. خانم مهربانی خیلی خوش اومدین به برنامه زنگ سلامت. یک معرفی از خودتون برای بینندگان داشته باشید تا در ادامه به تجارب شما بپردازیم. من طیبه هستم. یه جور دیگه خودم رو میخوام معرفی بکنم چون تیتلای خیلی زیادی دارم. من بچه شمال هستم، بچه‌ای که در کنار دریای خزر بزرگ شده، در کنار کوههای سرسبز تالش بزرگ شده، بچه شالیزارای طلایی هستم. به خاطر همین عشق به طبیعت زیاد دارم. این باعث میشه که عشق به طبیعت داشتنم منو به طرف پیاده روی بکشه و این عشق به طبیعت در وجود من به اندازه‌ای میشه گفت که بالا هست که تنها خودم داد با پیاده روی در طبیعت میتونم ارضا بکنم. خانم مهربانی بفرمایید که شما چی شد که به پیاده روی روی آوردین؟ والا دلایلای خیلی زیادی داره که من به طرف پیاده روی رفتم. من از بچگی کلا عاشق ورزش بودم. توی مدرسه همیشه توی دو میدانی‌ها شرکت میکردم. بعد که یکم بزرگ شدم از 16 سالگی شروع کردم به کوهنوردی و دویدن. وقتی که مهاجرت کردم، از ایران خارج شدم، احساس یک نوع افسردگی احساس میکردم بهم دست میده. البته دست نداده بود ولی میترسیدم که بهم دست بده و به خاطر همین با خودم اینجوری فکر کردم که بهتر است یک راهی را پیدا بکنم که منو از افسردگی دور بکنه و فکر کردم ورزش برای من بهترین چیز میتونه باشه که منو قوی سالم نگه داره که من نتونم مریض بشم. به خاطر همین روی آوردم به دویدن. هفته 2 بار همیشه میدویدم. بعد همین باعث شد یواش یواش به طرف پیاده روی و دوچرخه سواری برم. اینا دلایلی بودن که منو به این راه کشوندن و الان که بهش فکر میکنم احساس میکنم که بهترین تصمیم اون موقع گرفتم. خب چی شد که پیاده روی رو انتخاب کردین از بین این همه بله، پیاده روی رو از این نظر انتخاب کردم که احساس کردم که من با
آرامش بیشتر دوست دارم که ورزش رو ادامه بدم. احساس کردم وقتی پیاده روی میکنم یک نوع آرامش خاص در بدن من احساس میشه، منو شاد، خوشحال، بعد باعث میشه که تفکراتی که تو ذهن خودم دارم، تنهایی با خود راه میروم، از این طریق میتونستم بهتر فکر بکنم به اون چیزایی که میخواستم. بعد احساس کردم که پیاده روی کردن از نظر روحی و روانی رو من خیلی تاثیر میذاره. بعد یک راهی بود که با انسانهای دیگه میتونستم در ارتباط داشته باشم. البته شاید بگین که خب تو دویدن، دوچرخه سواری هم اینجوریه، ولی پیاده روی یه حالتهای خاص خودشو داره. آدم زمان زیادی داره که میتونه با آدمای دیگه حرف بزنه، باهاشون راه بره. به خاطر همین این پیاده روی رو من انتخاب کردم. میدونم که شما هفته یکی دو سه دفعه هم با دوستانتون با یک گروهی که دارین فعالیت پیاده روی رو انجام میدین. در این مورد هم برای بینندگان تجربه خودتون رو بفرمایید. من اینجا تقریبا 2 تا گروه دارم که با اونا میرم به پیاده روی. یه سری گروه هایی هستن که فقط خانوما هستن، یه سری گروه هایی هستن که مختلط هستن. اینها اکثرا آدمایی هستن که اکثرشون بازنشسته هستن، وقت زیاد دارن، ولی خب چون به سلامتی خودشون خیلی اهمیت میدن این گروه ها تشکیل دادن. اینجا من تو کشور آلمان هستم. اینجا آلمانی‌ها یه مسئله دارن که همیشه تقریبا هر روز این مسئله رو تکرار میکنن. اونم این هست که اگر من خودم رو دوست نداشته باشم نمیتونم دیگران رو دوست داشته باشم. حالا این گروه ما همیشه میگه من اگه خودم رو دوست داشته باشم باید سلامتی خودم هم دوست داشته باشم و این شعار این گروه هست. به خاطر همین این شعار برای منم خیلی جالب بود که ما ایرانی‌ها معمولاً به خودمون اصلا فکر نمی‌کنیم. ما همیشه آخر خط هستیم که به وجود خودمون احترام بذاریم، خودمون رو دوست داشته باشیم، برای خودمون یه کاری بکنیم. و این گروه به من یاد داد که من هم اول باید خودم رو دوست داشته باشم، سلامتی خودم رو دوست داشته باشم و برای سلامتی خودم تلاش بکنم. الان که دارم صحبت میکنم احساس میکنم چقدر کار خوبی کردم که این گروه رو برای خودم انتخاب کردم. یک نوع اولا تشویق هست، چون آدم بعض وقتا میبینی تنهایی دوست نداره بره یا اینکه وقت نداره، ولی وقتی احساس میکنه گروهی هستش باعث میشه که از خونه تکون بخوره و بره بیرون. دلایل خیلی خوبی داره که آدم باید با گروه بره بیرون، چون که آدم با انسانهای زیادی آشنا میشه، انسانهایی که هر کدوم تو سنهای مختلف هستن، تو تجربیات مختلف هستن. یکی استاد دانشگاه، یکی کارگر، یکی معلم. وقتی آدم با همدیگه راه میره از همدیگه خیلی چیزا یاد میگیره. تازه فقط از انسان‌ها یاد گرفتن نیست، انسان‌ها هر کدومشون یه اطلاعات خاص خودشونو دارن که این اطلاعات رو در موقع پیاده روی چون فرصت زیادی هست که آدم با هم حرف بزنه و همدیگه منتقل میده. من خودم مدت‌ها بود که دنبال یک گروه میگشتم، چون که تنهایی اکثرا خودم تنهایی میرفتم پیاده روی، ولی دوست داشتم جمعی برم، چون تنهایی بعض وقت آدم نمیتونه راه‌های دور بره، میترسه یا اینکه احساس آرامش نداره، ولی وقتی گروه هست میتونه این کارو بکنه. من مدت‌ها بود دنبالش میگشتم. وقتی هم که این روزنامه رو خوندم دیدم که توش آگهی زدن که همچین گروهی هست، فوری به این فکر رسیدم که خب من باید به این شماره زنگ بزنم، باهاشون رابطه برقرار بکنم. وقتی هم زنگ زدم به قدر آدمی که پشت تلفن بود مهربون بود که اصلا همونجا بدون اینکه آشنایی داشته باشم فوری گفتم آره اون دست فردا میتونم بیام باهاتون پیاده روی. گفت آره میتونی 2 بار بیای، اگه خوشت اومد که با ما همراه میشی، اگر نه که نه. خب وقتی شرکت کردم دیدم که درست اون چیزیست که من میخواستم. انسان‌های مختلف راه‌های دور میرن که من دیگه تنها نیستم، باهاشون هستم. خب اینا همه مثبت بود برام، باعث شد که این راه‌ها انتخاب بکنم. پیاده روی‌هایی که ما میکنیم به 2 دسته تقسیم هستش. یکی پیاده روی‌هایی که کوتاه مدت هست، یعنی کوتاه مدت که بگم کوتاه هست به اندازه مثلا تا 12 کیلومتر، که اکثرا من سعی میکنم اینا رو تنهایی برم، چون دوست دارم که با خودم فکر بکنم یا میخوام یه چیزی بنویسم، اینجوری آرامش بیشتر دارم.
بعد یک پیاده روی هایی داریم که طولانی مدت هستش که تقریبا تا 20 یا بعضی وقتا تا 50 کیلومتر ما میریم. تا اینا از قبل به هم دیگه خبر میدیم، یه برنامه خاصی برای هم داریم که خودمون برای این روز آماده بکنیم، چون پیاده روی های 12 کیلومتری معمولا 3 ساعت 4 ساعت طول میکشه که آدم فقط میتونه یه نوشابه، میوه و اینجور چیزا با خودش برداره. ولی پیاده روی های 50 کیلومتری و از 20 بالا که بخواد باشه تقریبا روز آدم پر میشه. به خاطر همین آدم باید به اندازه روز خودش مواد غذایی با خودش داشته باشه. خب اثرات مثبت پیاده‌روی روی بدن خیلی زیاد هستن. خانم مهربانی، شما 10 ساله که این پیاده‌روی انجام میدین، لطفاً بفرمایید که اثرات مثبت این پیاده‌روی برای جسم و روحتون که خودتون تجربه کردین چیا بوده؟ زمانی که به یکی از سخنرانی‌های شما گوش می‌کردم، شما در رابطه با فواید پیاده روی صحبت می‌کردین که چقدر از نظر روحی، روانی روی آدم تاثیر می‌ذاره. بعد وقتی شما هر جمله‌ای رو که به زبان می‌آوردین، من اونو با تمام وجودم تجسم می‌کردم، چون می‌دیدم که تقریباً نقطه به نقطه، کلمه به کلمه حرفای شما چقدر صحت داره. اینا فقط کسی میتونه این حرفا بزنه که خودش این عمل رو انجام داده و در طول زندگی خودش دیده. من خودم الان که دارم با شما صحبت میکنم حدود 61 سالمه و من در عرض این 61 سالم شاید باور بکنید که 60 تا دارو هم استفاده نکردم. یه زمانی یادمه بعد از 23 سال ایران رفته بودم، زنده داشتم در یخچال رو باز کرد، یه چیزی برداره، دیدم توی یخچال 3-4 تا توته نایلون پر دارو هستش. بعد ازش پرسیدم که این داروها چی هن؟ گفت که آره یکیش واسه سردرده، یکی واسه شکم درده، یه عالمه واسه من داستان خون. بعد بهش گفتم آخه شما این داروها رو از کجا میاریم؟ گفت چی میریم داروخونه میگیریم. میگم برای چی؟ گفت به خاطر اینکه احتیاجم. گفتم نه، شما درد شما این هست که شما اصلا تحرک ندارین، شما تمام روز خونه هستین، شما باید بریم بیرون، بریم ورزش کنیم، بریم راه بریم. بعد میبینیم که چقدر روی روحیتون تاثیر میذاره. حالا میخوام اینو بگم که آدم نباید همیشه در اولین قدم برای ناراحتی‌های خودش به طرف دارو بره. باید آدم مراحل‌های مختلف رو تجربه بکنه، ببینه که آیا به سلامتی خودش کمک میکنه یا نه. من خودم از طریق پیاده روی میتونم بگم که این راه رو پیدا کردم که خودم رو سالم نگه دارم، چون که احساس میکنم از نظر روحی و روانی رو من تاثیر میذاره. انسان شادی هستم، خوشحال هستم، سریع عصبانی نمیشم، چون که پیاده روی رفتن به من یاد داده صبر داشته باشم، حوصله داشته باشم. بعدش از نظر اینکه مثلا فشار خونم بالا باشه، چربی بدنم، نمیدونم کلسترولم، از این چیزا اصلا من نمیفهمم. من سالی یه بار میرم دکتر، آزمایشم میکنه، بعد میگه نه همه چیز اوکی هست، اصلا لازم نیست چیزی دارویی چیزی برداری. حتی میپرسم خب ویتامینی چیزی، چون من دارم یه پیر میشم، بالاخره آدم باید یه کمبودایی تو بدن داشته باشه دیگه. میگه نه تو سالمتر از من هستی، همینجور که هستی راه برو، کاراتو بکن، اصلا لازم نداره شما به فکر ویتامین اون چیزا باشه. غذای سالم بخور، به ورزشت ادامه بده، بعد خواهید دید که همینجوری خوبه. در هر صورت میخوام بگم من واقعا از طریق پیاده روی به خیلی چیزا رسیدم و مهمترینش سلامتی خودمه و به هموطنان خودم پیشنهاد میکنم حتما دنبال ورزش برون، به دنبال پیاده روی برون. به هر کدوم از اونایی که دوست دارم، میشه دویدن باشه، میشه دوچرخه سواری باشه، میتونه پیاده روی باشه. آدم باید فقط بهش فکر کنه و جزء برنامه روزانه خودش قرار بده. خیلی متشکرم از شما خانم مهربانی. آیا در طی این سالها آسیب و ناراحتی فیزیکی هم طی پیاده روی برای شما پیش اومده که برفرض کمردردی، زانو دردی، یه همچین مسائلی برای شما پیش اومده؟ در طی سالایی که من پیاده روی میکنم احساسی تا حالا نداشتم که یک قسمتی از بدنم درد داشته باشه، مثل زانو درد یا کمر درد، چون که هیچ وقت به وجود خودم فشار نمیآورم. بدن آدم همیشه با آدم میگه که تا کجا باید بره.
یه وقت میبینی راه رو شروع کردی، بعد از 7-8 کیلومتر احساس میکنی که دیگه نمیتونی راه بری، یا اینکه اصلا بدن بهت یه علامتی میده که خودت میگی که دیگه کافیه باید برگردم. بعد یه وقت میبینی تا 30 کیلومتر هم میری ولی هیچ گونه ناراحتی در وجودت نیست، همینجور داری ادامه میده. من در عرض این 20 سالی که پیاده روی میکنم، یعنی تقریبا میتونم بگم از 16 سالگی من کوهنوردی رو شروع کردم، بعد دویدن رو شروع کردم هفته 2 بار، بعدم نزدیک 20 ساله که دارم پیاده روی میکنم. هر روزم حدوداً 20 کیلومتر دوچرخه میرونم، به خاطر اینکه محل کارم از خونم دوره، باید با دوچرخه برم بیام. ولی تا حالا هیچ گونه ناراحتی روی زانوهام یا کمرم یا جاهای دیگری از بدنم وجود داشته باشه تا حالا من نداشتم. حالا ممکنه از فردا شروع بشه، من نمیدونم. چقدر عالی، واقعا آدم لذت میبره. هیچ تمرینای دیگه هم انجام میدین یا فقط نه؟ من تقریبا همیشه سعی میکنم هر روز که از خواب بیدار میشم قبل از اینکه چایمو بذارم همیشه 20 دقیقه تا 15 دقیقه ورزش میکنم تو خونه. اصلا مهم نیست من پیاده روی میرم یا دوچرخه سواری میرم، این دیگه سوای این همه اینا دیگه یه نوعی عادت کردم، معتاد شدم. وقتی یه روز نمیکنم احساس میکنم یه چیزی از دست دادم، باید حتما من ورزشمو بکنم. با این حرکت‌های 20 دقیقه‌ای که من انجام میدم تقریبا منو شارژ میکنه برای تمام روزم. من واقعا خودم خجالت میکشیدم در برابر شما، فکر نه میکنم بابا، من این به اندازه چه کافی ورزش میکنم ولی شما دیگه پرچم بالا بردید. درود بر شما. نه بابا، ببین آقای دکتر، من وقتی بهش فکر میکنم از این نظر فکر میکنم، من میگم مخصوصا ما خانوما، ما در روز باور کنیم بیشتر از 2 ساعت از وقتمون رو تو آشپزخونه میگذرونیم. غذاهایی درست میکنیم که تا 2 ساعت وقت ما رو میبره، در عرض 20 دقیقه نیم ساعت اینو میخوریم تموم میشه. تازه غذاهایی که داریم میخوریم نمیدونیم هم سالم یا ناسالم، چربیاش زیاده، اینقدر میپزیم مثلا تمام ویتامیناش از بین میره. من میگم ما سعی بکنیم عوض این 2 ساعتی که تو آشپزخونه میگذرونیم بکنیمش 1 ساعت، اون 1 ساعت بعدی رو بدیم برای سلامتی خودمون. چرا نباید جزء برنامه‌مون باشه؟ خیلی لطف کردین، به این مسائل خیلی خوب اشاره کردین. برای بینندگان ما یک خاطره خوبی هم تعریف بکنین ممنون میشیم. آدم وقتی پیاده روی میکنه میره تو طبیعت، به خدا خاطره های خیلی زیادی جمع میکنه برای خودش. تقریبا هر ثانیه هر لحظهش یه خاطره هست دیگه. من الان همینجوری به ذهنم میرسه که یه خاطره براتون تعریف بکنم از این راه. اینم این هست که من یه دوستی را پیدا کرده بودم برای خودم که بعد از مدت دوباره از هم دیگه جدا شدیم. این هم زمانی بود که هنوز همه تلفن‌های هندی تو دستشون نبود که شماره تلفن‌ها را یادداشت بکنن. ما بینمون فاصله افتاد. بعد از یه مدتی که همین گروهی که میگم پیدا کرده بودم رفته بودیم باهاش پیاده روی، یه مدت رفته بودم ولی هیچ وقت کسی را که آشنا باشه توش پیدا نکرده بودم. یک دفعه یه روز که رفته بودم دیدم یکی از پشت داره به پشت من دست میزنه. همینجور که برگشتم دیدم که ای دوست قدیمی منه. من اینقدر خوشحال شدم، به خودم همون لحظه میگفتم اگه من پیاده روی نمی‌کردم این دوست خودم هم پیدا نمی‌کردم. شما در کنار این پیاده روی فعالیت‌های دیگه‌ای هم دارید در کنار کار و این ورزش‌هایی که انجام میدین؟ از این فعالیت‌های دیگه‌تون هم یه مقدار در مقابل پیاده روی هایی که من انجام میدم، یعنی فقط زندگی من شامل پیاده روی نیست. پیاده روی رو میکنم که سالم بمونم. طبیعیه که فعالیت های دیگه هم در مقابل پیاده روی های خودم دارم. یکیش که خب کارم در رابطه با بچه ها هستش. خودم معلم تربیتی هستم که کار بسیار بسیار مشکلی است ولی خب کاری است که بهش علاقه دارم، دوست دارم. بچه های من اکثرا
بچه‌های خارجی هستن، تقریبا 85% بچه‌هامون خارجی هستن. احساس میکنم وظیفه من هست که به عنوان یک معلم تربیت به بچه‌های خودم یاد بدم که بچه‌های قوی به بار بیاین، بچه‌هایی باشن که بفهمن معنای دموکراسی چی هستش، آزادی چی هستش، حق و حقوقشون چی هستش. توی خونه به هیچ عنوان این آزادی رو ندارن که خودشون انتخاب بکنن و من خودم به خودم این وظیفه رو میدم که به بچه‌هام یاد بدم که در زندگی خودشون انتخابگر باشن. بعد فعالیت هایی که دیگه که دارم، گروه زنان اینجا دارم که انواع و اقسام زنان کشورهای مختلف تو گروه هستن که با هم صحبت میکنیم در رابطه با مسائل های سیاسی. الان هم که خب این وضعیت خاصی که در ایران پیش اومده که برای همه ما در داور هست، حتی فکر کردنش که چقدر مردم ما که شایسته این هستن که آزادی داشته باشن ولی هیچ وقت به این آزادی، به این دموکراسی نرسیدن. یک قسمت از فعالیت‌های ما فعلا توی خارج از کشور این بوده که تو این زمینه دست به دست هم بدیم، کمکی برای هموطنان ما باشیم. گرچه ما که تو خارج کشور هستیم از دست ما آنچنان کاری بر نمیاد، ولی همینقدر که بتونیم به هموطنان خودمون نشون بدیم ما با شما هستیم، در پیش شما هستیم. بچه‌هایی که از دست دادیم نه فراموششون میکنیم نه میبخشیمشون، اون آدمایی که این جنایت ها را در حق بچه‌های ما کردن. و برای ما فرق نمیکنه که ما کرد باشیم، بلوچ باشیم، آذربایجانی باشیم، فارس باشیم، ما همه ایرانی هستیم و باید با هم باشیم، اتحاد داشته باشیم، مبارزه بکنیم. برای اینکه با هم باشیم، اتحاد داشته باشیم، باید قوی باشیم و به سلامتی خودمون فکر بکنیم و بیشتر در این راه تلاش کرده و خود را قوی نگه داریم. خیلی متشکرم از شما. اگه در پایان نکته خاصی هست که دوست داریم بگین میشنویم از شما. در آخر صحبت ها میخواستم یه اشاره هم به این کارزار 10,000 قدمی بکنم که آقای دکتر زحمت کشیدن، برنامه ریزیشو کردن. به نظر من بسیار مفید از این کار تشویق میکنه همه ماها را که یک کار گروهی و جمعی با هم انجام بدن. حتما در این کارزار شرکت بکنن هموطنانمون، دست به هم دست هم بدیم، با هم دیگه تلاش بکنیم خودمون رو سلامت نگه داریم، قوی نگه داریم. این خودش، این کارزار هم یک نشانه دیگری است که اتحاد ما ایرانی‌ها را نشون میده، اتحاد ما هموطنانمون رو نشون میده که هم دست هم باشیم، به دیگران خبر بدیم، تشویقشون بکنیم، همینجور در همسایه ها رو بزنیم، دوستامون رو صدا بکنیم، نامه بنویسیم، خبر بدیم از طریق هندی، از طریق هر گونه خبرهایی که امکانش هست که همه در این کارزار شرکت بکنن. چون این کارزار دو نفع داره، یکی به نفع خودمون هست که برای سلامتی خودمون تلاش میکنیم. اگر این کار ادامه بدیم یک ماه، مطمئن باشیم بهش عادت خواهیم کرد و همچنان ادامه خواهیم داد. و دومی که اتحاد ما رو نشون بده که ما دست به دست هم دیگه یک کار کوچیکی را شروع بکنیم و به آخر برسونیم. خیلی ممنونم، متشکرم که دعوت ما رو پذیرفتین خانم مهربانی. واقعا لذت بردیم. امیدواریم که این نکاتی که گفتیم باعث تشویق هموطنان عزیزمان برای انجام این پیاده‌روی بشه و بتونیم با همدیگه مشوق سایر هموطنان باشیم و خوشحالیم که شما هم در طی خرداد ماه این چالش رو با ما انجام میدین و بازم تشکر میکنم که به این برنامه روی آوردین. خب در اینجا به اتفاق خانم طیبه مهربانی با شما بینندگان عزیز خداحافظی میکنیم و امیدوارم که همه شما عزیزان در طی خرداد ماه روزی 10,000 قدم و یا عزیزانی که نمیتونن در حد توان این پیاده‌روی را انجام بدن تا به تجربه شخصی این فواید پیاده‌روی را واقعا لمس بکنید و خود شماها باز مشوق 10 نفر از دوست آشنا و فامیل بشید. تا برنامه بعد و هفته بعد، روز و شب خوش. خدا نگهدار.